بصائر الدرجات در اینجا صفحه 481. بله، من خدمت امام رضا علیه السلام عرض کردم. این مصنف این کتابم خودش از اصحاب امام حسن عسکری علیه السلام، خیلی جلیل القدره. خدمت امام رضا علیه السلام عرض کردم الامام یعلم اذا مات، امام میداند که چه وقت هنگام مردنشه. قال نعم، فرمودن بله. قال یعلم بالتعلیم حتی یتقدم فی الامر، یعلم بالتعلیم حتی یتقدم فی الامر. بله، اون از جانب خدا میدان. یعلم بالتعلیم، خداوند متعال این علم را داده به او که فلان وقت مثلا هنگام مردن شماست، به این طریق شما میمیرید و این از جانب خدا هست تا اون زمانی که مردنش فرا میرسد. درسته؟ تا اون وقت میداند. قلت علم ابو الحسن بالرتب والريحان المسمومين اللذين بعث الیه یحیی بن خالد؟ قال نعم. گفتم آیا ابو الحسن موسی بن جعفر علیه السلام با ابو الحوایج علیه السلام اون خرمای زهرآلود و گلهای زهرآلود را که یحیی بن خالد فرستاده بود میدانست اینا زهرآلوده؟ فرمودن بله. قال فاکله وهو یعلم، آیا اون زمان او میدانست که این زهرآلوده و خورد؟ این چطور امکان دارد؟ فرمود انساه لینفذ فیه الحکم. فرمودند وقتی که این چنین میرسد تا اون انگامی که اون فعل باید اجرا بشود، مثلا خوردنی هست یا کاری هست، تا اون انگام علم دارد، اما اون انگام دیگر اون علم از امام علیه السلام گرفته می شود. خداوند متعال یک نسیان بر امام علیه السلام طاری می گرداند. خداوند متعال اون را فراموشی می آورد. این که بله قلب آدم دست خداست، ذهن آدم دست خداست، درسته؟ خود امام ببینید نسیان ندارد که خود امام فراموشکاری داشته باشد، اما این که خداوند متعال که قلبها، ذهنها، علمها همه در دست خداوند متعال، خداوند متعال یک پرده از نسیان بیاورد به خاطر یک مصلحتی بر ذهن امام. این با عصمت امام کدام منافاتی ندارد. با عصمت اون وقت منافات دارد که این نسیان از فعل خودش باشد، درسته؟ اگر خود امام خطا کند، خود امام فراموش کند، او با عصمت منافات دارد. اما اگر این نسیان فراموشاندن فعل پروردگار عالم باشد، خدا یک کاری کرده که مثلا در مقابل چشم من پرده باشد که من یک چیز رو نبینم، خب معناش نیست من کورم. الان خداوند متعال یک مانع آورده که من فعلا جلو چشم رو نمیبینم، اما خب قبلش میدیدم، الان بعدش از اینجا بلندش هم میبینم، من کور نشدم. یک مانع خداوند متعال به وجود آورده. در اینجا هم خداوند متعال در ذهن امام نسیان می آورد که این اون علم یادش میده. در اون هنگام اون خرما را میخورد، اون گل را میخورد، یا اون انار هر چی که بوده میخورد، و تا برای چی؟ لینفذ فیه الحکم، تا اون حکم